دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان در ورژن جدید مدیریت پروژه هم در حوزه‌های اجرایی هم در اصولی که تعریف شده به سیستم تحویل ارزش و خروجی‌ها اشاره شده. حالا اینکه هدف سیستم تحویل ارزش چیه بهتره که بهش بپردازیم، چون دغدغه امروز مدیریت پروژه هستش. در ورژن‌های قبلی ما در مورد خروجی‌ها صحبت می‌کردیم، تحویل به موقع پروژه، تحویل طبق بودجه پروژه و طبق محدوده کار. یعنی دغدغه ما محدوده کار بود، زمانبندی بود، هزینه بود و همینطور ریسک‌های موجود. اما وقتی در مورد سیستم تحویل ارزش صحبت می‌کنیم، یعنی ما باید دغدغه بزرگتری داشته باشیم. برای همینه که خیلی از پروژه‌ها شکست می‌خورن. برای همینه که خیلی از شرکت‌های پروژه محور در چندین پروژه موفقن اما نمیتونن توی اون صنعت باقی بمونن. چرا؟ چون سیستم تحویل ارزش رو به درستی در نظر نگرفتن. ما قبلا هم که در مورد مدیریت زنجیره تامین صحبت کردیم، گفتیم دیگه دغدغه ما این نیستش که چطور مواد و تجهیزات رو از نقطه A به نقطه B برسونیم. دغدغه ما اینه که چطور بتونیم اطلاعات رو به درستی به نفر مورد نظر برسونیم. یعنی جریان داشتن اطلاعات که خیلی مهمه در شرکت‌های پروژه محور. ببینیم ما در شرکت‌های پروژه محور، در سازمان‌های بزرگ یک رهبر اصلی داریم یا مدیر اصلی داریم و پورتفولیوها رو داریم، طرح و برنامه‌ها رو داریم و پروژه‌ها و در نهایت کارهای اجرایی. باید از ابتدا تا انتها بین این حلقه‌هایی که گفتم جریان اطلاعات به صورت دو طرفه وجود داشته باشه. بخشایی که بهش اشاره کردم به این صورته که بین تمام این حلقه‌ها باید ارسال اطلاعات به درستی انجام بگیره. یعنی از رهبر اصلی کار اطلاعات، استراتژی‌ها، خروجی‌های مورد نیاز، چیزهایی که مورد نظر ذینفعان اصلی هستش ارائه میشه و بالعکس باید گزارشات کار، اتفاقهایی که افتاده، به روزرسانی پروژه ها، هر اتفاقی که مربوط به اجرا میشه رو تحویل رهبر اصلی بدن و این جریان اطلاعات به صورت دو طرفه و به صورت روز به روز باید وجود داشته باشه. وقتی ما به دنبال تولید ارزش و ارائه ارزش هستیم، در ارائه ارزش ما تحت تاثیر هم عوامل داخلی هستیم هم خارجی. 100% باید نظارت ما و تمرکز ما رو عوامل داخلی باشه. یعنی نظارت ما به چه صورت هستش، مدیریت ریسک ما به چه صورت هستش و یک سری عوامل دیگه که تمام اینها دوباره متأثر میشه از عوامل خارجی ما و به درستی باید جفتشون تحلیل بشن اگر میخوان تحویل ارزش داشته باشیم. حالا در مورد عوامل داخلی چیا مهم هستن؟ اول از همه نظارت درست، حمایت درست و تمام دغدغه‌هایی که مربوط به اصول مدیریت نظارت میشه. داشتن HSE یا در نظر گرفتن سلامت، امنیت کارمندان و همینطور در نظر گرفتن عوامل محیطی و تأثیری که سازمان ما میذاره هم روی اقتصاد، هم روی جامعه و عوامل اجتماعیش، هم عوامل زیست محیطی. وقتی ما تمام اینها رو برای پروژه‌مون در نظر میگیریم، یعنی ما سازمانی هستیم که به دنبال توسعه پایدار هستیم. بین تیم پروژه و رهبر اصلی یا لیدر اصلی کار ما، کسی که آورنده سرمایه هستش، کسی که تمام کارها رو باید نظارت بکنه، ما یک تیم میانی باید داشته باشیم. یک سری مدیرها باید داشته باشیم که بین این دو قرار بگیرن و یک سری کارها رو تسهیل بکنن، مثل تصمیم گیری های به موقع، مثل در نظر گرفتن و تخصیص دادن منابع انسانی مورد نیاز و یک سری مسائل دیگه. ما باید مدیریت ریسک به موقع داشته باشیم، تصمیم گیری درست داشته باشیم و مسئله دیگه اینه که ما ممکنه شرکتی باشیم که تو پروژه های قبلی بسیار موفق بودیم، 10 تا پروژه موفق داشتیم اما بلد نیستیم که حفظ سودآوری بکنیم.
سودهایی که تا داشتیم رو حفظ بکنیم و بعد سراغ پروژه بعدی بریم. یعنی ما نمیتونیم تحلیل درستی داشته باشیم از بازار، از صنعت، موقعیت کنونی شرکتمون و بعد سراغ پروژه جدید بریم. دوستان، وقتی در مورد حفظ سودهای قبلی و شروع پروژه جدید صحبت میکنم، یعنی دغدغه ما اینه که چطور توی مناقصات شرکت میکنیم. ما باید کسی داشته باشیم که متخصص باشه در تحلیل انتخاب پروژه ها و شرکت در مناقصه ها. وقتی ما این چیزها در نظر بگیریم، یعنی ما به دنبال تولید ارزش هستیم برای سازمان خودمون. در هر سازمان، در هر پروژه‌ای ما باید بدونیم که چه کسی مسئول اینه که کار به درستی تحویل بشه. حالا ممکنه یک نفر باشه، یک تیم باشه یا چند تا تیم مختلف باشن. به هر حال ما باید بدونیم که چه کسی در نظر گرفته باشه برای اینکه به دنبال تولید ارزش باشه. ما باید بدونیم که قراره در هر پروژه‌ای چه کسانی تصمیم گیری بکنم و تفویض اختیار برای هر پروژه‌ای در چه سطحی هستش. وقتی ما همه اینها رو انجام میدیم، یعنی ما به دنبال تولید ارزش بودیم. امیدوارم که از این مبحث لذت برده باشین. خیلی زود با بحثای بعدی میام سراغتون و بسیار سپاسگزارم که با من همراهید. خدا نگهدار.